ائتلاف جامعه شهروندی ضد شکنجه و بی‌جزایی در تاجیکستان در حسابات سالانه‌اش که روز 10 ماه سال 2024 نشر شد خبر داد که کاتبات گروهی کمک حقوقی و سازمان‌های عضو این ائتلاف حامیان حقوق انسان در طول سال 2023 در جمهوری 16 حالت شکایت شهروندان از شکنجه و بدرفتاری ثبت کرده است. در 5 حالت زنان و در 2 حالت نابالغان از شکنجه و بدرفتاری اساساً میلیسیا شکایت کردند. اما ناظران امور بر اینند که موردهای شکنجه و بدرفتاری در تاجیکستان خیلی بیش از 16 حالت است، ولی بسیار از قربانیان شکنجه از ترس انتقام مقامات و تحت تعقیب باز هم بیشتر قرار گرفتن خودشان یا نزدیکانشان بعد آن آب میگیرند و به یگان جا شکایت نمیبرند. بنا به این حسابها مراجعت کنندگان اساساً از چنین حالتهای پایمال شدن حقوق آنها در جریان بازداشت و پیشبرد تفتیشات شکایت داشتند. بازداشت‌های غیر قانونی و خودسرانه، خشونت جسمانی از جمله علت‌وکوب، شکنجه با نیروی برق، تهدید تجاوز به ناموس قربانی شکنجه و یا نزدیکان او، تهدید به حبس انداختن، جزا دادن یا پس زدن شأن و اعتبار. بنا به حساب‌های ائتلاف ضد شکنجه و بدرفتاری اساساً با مقصد به دست آوردن اعتراف گناه، جزا دادن برای اعمال مشخص و یا همچون چاره برای پس زدن شأن و شرف انسان و موطع ساختن او استفاده می شود. سن قریب نصف مهاجرت کنندگان از 35 تا 45 بوده، 5 نفر از سن 46 تا 60، 2 نفر دیگر از سن 19 تا 34 و 2 نفر دیگر نابالغ بودند. در 15 مورد شهروندان از بدرفتاری کارمندان مقامات کارهای داخلی و در یک مورد دیگر از مقامات امنیتی شکایت کردند. گروه کمک حقوقی ائتلاف ضد شکنجه چند مشکل عمده را که حقوقشان و قربانیان شکنجه در سال گذشته روبرو شدند نیز برشمرده است. از ادامه دعوا نسبت به رفتار غیر قانونی مقامات حفظ حقوق دست کشیدن قربانیان شکنجه و یا خویشاوندان آنها، از دسترسی بلافاصله به موکلان خود محروم بودن ادوکات‌ها، چون که ماموریت بازداشتگاه‌ها اجازت خطی مفتشان را طلب می‌کند، بازداشت شدگان را گول می‌زنند و یا با وعده بر دروغ آزادی به اعتراف گناه وادار می‌کنند، مجبور کردند به دادن بیانات به ضد خود برخلاف قسم 5 ماده 12 کودکس جنایتی و مرافعاوی. به اساس طول دادن تفتیشات پیشکی حالت‌های استفاده شکنجه، از جانب مفتشان پیوسته صرف نظر شدن درخواست‌های ادوکات‌ها جهت انجام عمل‌های علاوه‌ای تفتیشاتی، تامین نشدن امنیت قربانیان شکنجه و شاهدان کلیدی، از طرز تعقیبات از طرف تفتیشات در برخی موردها، از اقدام‌های لازم خودداری کردن برخی ادوکات‌ها. ائتلاف جامعه شهروندی ضد شکنجه و بی‌جزایی در تاجیکستان چندین سازمان حامی حقوق انسان را در بر گرفته به قربانیان شکنجه و بدرفتاری در این کشور کمک بیپول حقوقی و طبی و روانی می‌رساند.